قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. بگو پروردگار من فقط زشتکاری ها را، چه آشکارش باشد و چه پنهان، و گناه و ستم ناحق را حرام گردانده است، و نیز این که چیزی را شریک الله سازید که دلیلی بر حقانیت آن نازل نکرده، و این که چیزی را که نمیدانید به الله نسبت دهید. ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. و برای هر امتی زمان و مدت معینی است، پس هنگامی که اجلشان فرا رسد نه لحظه ای از آن تأخیر کنند و نه بر آن پیشی گیرند.